تبریک و تحییتش میگیم و از درگاه خداوند متعال مسئلت یار را داریم که پروردگار شهبچه را همراهی تازه عروسش از جمعی بلا و گزنده حفظ کنند. جمعی خشیهای زندگی را براشون نصیب گرداند. پروردگار بینشان الفت و مودت و محبت واقعی را برقرار سازد. خداوند از دامانش و فرزندای خوب و صالح و عالم و قاری و محب و بغیرت و شجاع و دنیا آورد. پروردگار کدوم مهمونا را به این خاندان مبارک گرداند و برادرایی را که در این محفل خیر شرکت دارند به همین خیال روزهای سعادت و خوشبختی روزی توی نکاحی فرزندان و نوه‌ها برسد. از پی آن گفت حق خود را سمیع از پی آن گفت حق خود را بصیر تا بود دیدی ویت هر دم نظیر. از پی آن گفت حق خود را سمیع تا ببندی لب ز گفتاری شنیع. اگر شما از ریختن موی سر یا اینکه از بریشی، از لاغری، بی‌اشتیایی بودن، از وزن نالازمه، پرستاتیت، درد دل، درد گرده، درد معده و یا اینکه خونو گرفتگی روده ها اذیت میکشید، پس با این رقم های در روی اکران بوده زنگ زنید. کمی از بیماری خود معلومات دهید. داروی های گیاهی لازمه را به شما شرکت شفافرما توصیه میدهد. از پی آن گفت حق خود را علیم تا نیندیشی فساد رازی بی. چرا خدای تعالی خچه بصیر گفت واهشته در سرت بگی که هیچ چیز از الله پوشیده نیست. در خلوت میکنید آشکارا میکنید همه پیش پروردگار آشکارا عیان است. چرا الله عزوجلال خچه سمیع گفت هر سخنی که میگوی با قلبت میگذرونیش با زبان تلفظ میکنی با یقین بدان که الله از او آگاه و باخبر است. چرا الله عزوجلال خچه علیم گفت حتی در اندیشت فساد رفته. هر چیزی که در اندیشت میگذره چنانه که اکی دملو الحال آیه قرآن گفتند از سوره بقره پیش پروردگار آشکار است. الحمدلله ما هم در این محفل خیر به او خاطر جمع اومدیم که بابای حاجی را تبریک و تهنیت گوییم و از شهبچه تقاضای او را داریم که شکرانه نعمت پروردگار را به جا بیارد. شخصی که انشالله شاکر است شکرانه نعمت خدا را میکنه هرگز کورنمکی نمیکنه، هرگز فرمان خدا را یک سنه میگیراند، از سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم سر نمیپیچد. خیفرتم این عذابی لشدید. حضرت خداوندی تاکید کرده است اگر شکرگزاری نعمتی مرا به جا آورده از این نعمتی بیشتر از زیادتر براتون عطا میکنم. اما اگر کفران نعمت کرده وای به حالتون که عذاب من بسیار سخت شدید است، هم در دنیا و هم فردا روز قیامت. سبحان الله، عجب یک صفت خوب شکرگزار بودن. به خدا قسم تاریخ ببینه هر بزرگی که زشت است با سبب یعنی شاکر و صابر بودنش به همین درجه و منزلت رسیده است. شکرانه نعمت پروردگار را که نکردی آباد بادی. شاید در دنیا چند وقت یک عیش معیشت و مسرت داشته باشی، لیکن خداوند در همین دنیا خارت میکنه، در همین دنیا ذلیلت میکنه. شکر گوی تا نعمتت افزون شود، ورنه گویی از کفت بیرون شود. در تاریخ مرد گذشته است با نام سلطان محمود غزنوی. نامی را همه شنیدگی، اما متاسفانه اکثریت نمیدونم که این سلطان محمود یک عالم علم شرعی هم بوده است. ولی حاجی خلیفه در کشف الظنون چند کتاب سلطان محمود غزنوی را ذکر کرده است. حضرت مصنف هم بوده است، کتاب تصنیف میکرده است. ببینید همین قدر معروف و مشهور بود که عنصری میگه تو آن شاهی که اندر شرق در غرب یهود و گبر ترسا و مسلمان همه گویند در تسبیح و تحلیل الها عاقبت محمود گردان. در زمان عصرش یارای نامش به زبان گرفتن کسی هیچ پادشاهی نداشت. چی جای با او جنگ مجادله کردن. همین مرد یک شخصی صابر و شاکر بوده است که خدا رحمت کنه. شیخ عطار قصه سلطان محمود غزنوی را آورده است. مگر یک روز محمود عدوبند پسر را گفت ای داننده فرزند ببین تا چند پیل است این زمانم که من اکنون عددشان می ندانم. سلطان محمود میگه یک روز پسرش مسعود امر کرد بچه برکو فیلای جنگی را حساب کرد چندون فیل داری که من شمارش را نمیدونم. گفت پسر بشمرد و گفتش ای برومند
1400 فیل است در باغ. پسر شماره کرد او پدر جان 1400 فیل جنگی داشته. 1400 فیل جنگی. آخه فیل در او عصر زمانی نمی برانی تکنیک بود. ای تنکه در دهشتناکتر بود. بالای فیل در 20 تیرانداز هجوم میکردن. گیر چوام محکم کردگی. فقط هم یک روزنه بود برای تیراندازی شد. در خرطم فیل یک عمودی دیگر را میبستن، یک گرزه پیش سینه‌اش محکم، پاش هم خیلی آهنی پخش کرده و زده و کوفته میرفت از بالاش با 20 تیرانداز. مسلمان ها در هنگام جنگ با بزرگترین امپراتوری دنیا با امپریای فارس همگی یک بار شکست خوردند. در جنگ بود با نام جنگ جسر، حرب جسر میگن. همه خدا رحمت مغفرتش کنه. ابو عبید ثقفی سردار لشکر مسلمان ها بود. در همین جنگ شهید شد، شکست خورد. در همین جنگ معرخان میگن که از جانب فارس ها 3 فیل اشتراک کرده است. مسلمان ها که جنگ با فیل ندیده بودن، باری اول فیل ای پیش میدیدن، همین جنگ ده همین سبب شکست شد، همین 3 فیل جنگی شد. اگه تصور کنید که 1400 فیل چی مقدار است. شهش گفتا که خود را یاد دارم که یک رزمی نیامد در شمارم. سلطان محمود گفت بچه جان، پسرش نصیحت کرد، من وقتایی را یاد دارم که قطعی پدرم سبکتگین جنگ میکردیم با هندوها فیل جنگی داشتن، ما یک فیل نداشتیم. آرزو میکردم که کاش که در لشکری ما هم یک فیل میشید. کنون گر تا به عرشم کار و بار است، زمن نیست این به فضل کردگار است. امروز که سبحان الله 1400 کاولری نداشتن پادشاه ها، 1400 سواره نداشتن، فیل جنگی اوست نیستن. امروز که خدای تعالی این درجه و منزلت داده استم، همه از جانب الله های این هدیه پروردگار های. چه در حقی تو نعمت بر دوام است، دم به شکر حق بودن حرام است. چه جان گفت وقتی نعمت الله بر دوام به تو میرسه، همین یک لحظه یک نفس به شکر الله بگذرونی، همون لحظه بر تو حرام است. انا خدا کنه که ما و شما را فرزندان را نمیشه نصیحت کنیم. فرزندای ما شاکر که باشن، انشالله دنیا را میتشه خدای تعالی و آخرت هم نصیب شده. شکر فقط شکرانه نعمت الله گفتن نیست که بشینم خدایا شکرانه نعمتت. ولی نو کسایی هستن که کردن همیشه یاد و ذکر خدا را کردن و نهایت زینه نهایی و آخرانش که کامل میکنه شکر مواظب بودن بر طاعت عبادت پروردگار، طاعت عبادت الله عزوجل ترک نکردن. در محفل نکاح شرکت داریم، اهل بیت من است. کاش که همین شهبچه‌های ما خدای تعالی همین نعمت بزرگ براش داده است. آغوش گرفتن، زن قطعی زن خلوت صحبت کردن، غسل کردن، همین 2 رکعت نماز شکر بخوانند از برای خدا. از خدای بزرگ فرزندای خوب صالح طلب کنند که پروردگار فرزندای با غیرت و با همت و با ناموس برایشان عنایت کنند.